ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهمانان خانه خدا، بندگان خوب خدا، بندگان بی‌آزار خدا، بندگانی که شما بسبب این بندگی، بسبب این آمادگی، بسبب ادای این عرض الهی محرومیتی در پیش خدا داریم. همه شما را به این روز سعید و این روز بهترین از هفته تبریک و تهنیت می‌گویم و از پروردگار مهربان خواهان هستم که خداوند تمام آن نیکی‌ها و خوبی‌هایی که در این روز وجود دارد خدا برای عاشقانش، برای ادا کنندگان این نماز نصیب و رسول گرداند. برادر عبود و گرامی، حادثه ابن وهب یکی از صحابه‌های جلیل القدر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. حضرت میگوید سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، من با گوش‌های خودم از زبان شرفترین حبیب خدا شنیدم که حضرت میگفتند الا اخبرکم باهل الجنة كل ضعیف متضعف لو اقسم على الله فأبره. ألا أخبركم بأهل النار كل عتل جواز مستحيل. متفق عليه. این معنی و شریعت، این پیامبر خیلی دلسوز برای امت فرموده بود است که مصاحبه شما را با دوزخی‌ها و با اهل
جنتی ها شناس باید بدانید که جنت از کیها پر می شود، دوزخ از کیها پر می شود. باید برای شما این طایفه ها را شناس کنند. باید معلومات اطراف دوزخی ها و اطراف جنتی ها برای شما بیان نماید. برای عزیز گرامی، چه خوش است که ما با اهل جنت شناس شویم که ها هستند و خودمان پیروی اونها شدیم و فردا از اهل جنتی ها باشیم. و چی بده از دوزخ و چی بده از آن کسانی که داخل دوزخند و رسول پروردگارمان کوشش کنیم، سعی کنیم تا از اهل دوزخی ها می باشیم. حضرت گفتن جنت پر از ناتوان هاست، پر از بیچارگان است، پر از ضعیفان است، پر از اهل مساکین است. شاید این گروه در دنیا نزد ما و شما محترم نباشند، عزیز نباشند، قیمت نداشته باشند، ولی حدیث خدا جنت کردن از اهل ضعیف هاست، ناتوان هاست، بیچاره ها، درمانده ها، مظلوم ها اهل جنت هست. و اهل دوزخ حدیث خدا گفت کل عطول جواد مستقبل، هر یک سنگین، هر یک درشت سخن، هر یک متکبر تشکیل کننده اهل دوزخ هست. خداوند را ما از اهل جنت گردان و خدا مهربان. اگر شنیدی در سؤال کردن جنت شرممان میآید، ولی خدا مهربان بندگانی ضعیف توییم، خیلی بندگانی خسته‌ایم، خیلی بندگانی ناخورده‌ایم. خداوند را برای ما جنت را نصیب فرماید. خدا ما را از سنگینی، از درشت گفتن، از استدلال متکبری نجات. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين يا رب العالمين. ربنا عزيز اليومين از خدا مهربان دعا میکنم که تمام مهمانهایی که در این مسجد حضور دارند، از آقای دور و نزدیک، از دیروز تا این روز در این مسجدند، خداوند ما را از شما قبول بفرماید و با شما را برادر صحت و سلامت و خاندانتان رساند. خود به حال شما که در هر یک قدمی که انسان و سوی مسجد میگذارد، خداوند 10 ثواب می‌نویسد و یک گناه را نابود می‌کند. خوش به حال آن کسانی که از راه‌های دور و نزدیک قدم زدند، مراد از قدم زدن با طریق احتیاط آمدن همون مسافه را چندی که از قدم تشکیل می‌دهد. خداوند همون کار را برای شما نصیب می‌فرماید. من برای شما جمعه گذشته اعلام نمودم که اهداف حق همسایه‌داری اگر خدای مهربان زبان ما را شاده نگه دارد و برای ما ساعتی که جدا کردم مهلت دهد، من اطراف این موضوع خیلی مهم و خیلی در کار صحبت میکنم
این انها برای پدرها و مادرها وقتی برای دخترها و فرزندها هم لازم و درکار است. زیرا که در حق همسایه داریم احترام فرزندهای همسایه هم داخل می شود. این خاطر در این مسجد من جوانها را می بینم، جوانهای عزیز، هر موضوعی که من بیان می کنم این هم شما وابستگی دارد. شما هم باید آنچه که در آیات قرآن و این احادیث ها وقتی میشنویم از پی عمل شویم. خدا کند آینده عمر شما را به خیر بیاندازد. حق همسایه آن قدر مهم است برای عزیزی تا جایی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیان کردند اذا رمیت کلب جارک فقد آذیته. حتی تا جایی مهم بود که سگ همسایه اگر آزارداری آزار همسایه است. با این اندازه مهمی که حتی سگی که همسایه ما در خانه خود دارد سگی او اگر با مولی دشتان و مولی برد قرار داده معنای آزار دادن خود همسایه است. برای عزیز وقتی حیوان همسایه این طرف حرکات باشد از اطراف خود او شخصیت ها و بنده های خود که در اطراف های ما حیات بسر میبرند دیگر میکنم که بیانش اگرچه حاضر نباشد ولی من بیان می‌نمایم تا که برای شما باز مکمل‌تر شود. بسیاری از برادران ما هست که امروز با همسایه ها قهری هستند. امروز به خاطر زنهایی که در خانه های ما شما هستند اکثر همسایه داری ها از پشت جنجال زنها بنای فراموشی می رود. زنها سبب می شوند، دخترها سبب می شوند، فرزندهای ما سبب می شوند و ما خاطر چند بنده ضعیف را از حکم خدا و رسول با آن می‌دانیم. من در گمان می‌دارم و حتی گمان حقیقت هم دارد که در همین قوم ما شخصیت‌های وجود دارند که با همسایه‌های خود تا حال ملال هستند، قهری هستند. در همین قومی که من نزد شما رو برون ایستادم و همچه یک مسئولیت دینداری خودم هم نموده ایستادم وجود دارد چگونه که من قبل از بیان احترام پدر و مادر یا دیگر موضوعاتی که قبلا داشتم تحقیق میکردم دیگران عزیز و از شنیدن این صحبتها اگر شما خلاصه‌ای در کامل آمده گفته همان قبیل خدا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. وقتی دیگر از خدا بیشتر نکردی پس برادر عزیز برای دیگر مباح است هر کاری که انجام میدهی دارن میگی. ولی از خداوند بازم امید دارم که البته این گفته‌هایی که الان من میگویم اگرچه که این از نام راجی نظام نیست و که من قال الله میگویم و قال رسول الله میگویم، از نام الله میگویم، از نام رسول میگویم. اگر تو دعوا
روزی که آمد برای من یک باری دوام نشود که ما بنده‌های خدا را از حق همسایه‌داری خبر ندارند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنوب وصاحب الجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم. آیت ایمان تلاوت کردم برادر عزیز از سوره مبارکه نیسا هست، آیت 36 رو خدا خواهد من برای شما این آیت را تحلیل می‌نمایم. این آیت قرآن که در داخل او دراحت با حق همسایه‌داری است، من بیانی که مفسران گرامی گفتند خدا خواهد برای شما می‌رساند. ای پسر، همسایه را خوشنود دار. ای پسر، همسایه را خوشنود دار تا تو باشی رسته در روز شما. هر کس همسایه را دلخسته کرد، حق بری جنت بر رویش بسته کرد. هر که بر روی درویش گشاد، حق در این جنت بر روی او گشاد. ای پسر، حاجات همسایه برآر تا برآرد حاجتی تو کردگار. خداوند رحمت و مغفرت کند پیشواهای ما را، شاهدان ما را. چه نصیحت‌های خوب کردن خصوصی پدر مادرها این نصیحت‌ها را برای فرزندها خدا را ما عزیز خیلی و خیلی هم وجود دارد که این نصیحتی که این دوستی خدا کردن برای فرزند خود کاش از زبان پدر و مادرهای ما هم این گونه نصیحت‌ها برای فرزند شد. پیش از آن که من اطراف این مصرع‌ها من برای شما شرحی هم میخواستم سر آغاز آیت را که از سوره مبارکه نیسا خواندم برای شما تحلیل نمایم. خداوند در این سوره مبارکه نیسا برادر عزیز و گرامی این سخن الله است. فرمود بر 8 گروه احترام گذاشتن شما، خدمت کردن شما، دوست داشتن شما فرض عین است. 8 طایفه را، 8 گروه را احترام، قدردانی کردن، دوست داشتن و اونها را اخلاص رفتن و در خرسندی ایشان خرسند بودن، در مصیبت ایشان مصیبت زده بودن برای عملهای ما فرض واجب است. برای عزیز اگر خدای نکرده این که احترام
را برای شما بیان نمایم. آغاز آیت و این شروع می شود: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا. برای حدیث عبادت باشه. موضوع خیلی مهم است، بسیار موضوعی لازم و درکار است. قرآن می‌فرماید وقتی عبادت بکنید فقط و فقط حق عبادت الله یگانه دارد، فقط و فقط. ما باید پروردگاری که خالق ماست، رازق ماست، فقط و فقط او را عبادت نماییم. الله همچنان دارد ما سبحانه میده واعبدوه ولا تشرکوا به شیئا. وقتی که فقط عبادت بکنید در عبادت پروردگار شریک نیارید. سلام علیکم. مرحبا رسول. سلام علیکم. تکبیر. برادران ایمان ما هم در سیر آرزو در مسجد موجوما قدم گذاشتند و احترام ایشان برای رمضان موجوما که واجب است و همه برادران عزیز خوش آمده میگوییم و از سرای نیروان خواهان میگوییم که خداوند خدمهایی که ایشان در این مسجد و در این تاجیکستان ما خدمهای مبارک بگرداند و برادران مهمان خداوند و همه آرزوهای نیکی که در پیش دارند خداوند موفق گرداند و خدا خواهد صحبت دوام بدهیم و بعد دیگم اما ایشان انشاءالله و شما زیارت بکنیم که از جای مبارکی آمدن از مدینه منوره آمدن. انشاءالله همه ما و شما دوستان مدینه منوره‌ایم، دوستان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هستیم. آیتی که من برای شما خواندم که از سوره مبارکه نساء بود و الان که خداوند هر شروع را احترام اونها را بالای ما واجب گردانید، من می‌خواستم آغاز این حالت برادر عزیز برای شما روشن کنم به بسیار موضوعی لازم و خیلی درسی نازک و در کار این روز برای همگان ما هست. واعبدوه ولا تشرکوا به شیئا. خداوند می‌گوید من را عبادت کنید و در عبادتی که با خدا بکنید شریک نیارید. برادر عزیز شاید بعد مختصرا شما معلومات اطراف شیعه داشته باشید که چی گناهی وزنینه، چی گناهی سخته که وقتی اینجان مبتلا به شرک میشود همچنان گناهی سخته برادر عزیز که خداوند در همین سوره مبارکه نساء إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. خداوند در همین سوره مبارکه که من یک آیت را برای شما قبلا برای احترام همسایه خواندم در همین سوره مبارکه می‌گوید خداوند مغفرت نمی‌ورزاند، خداوند نمی‌بخشد گناهی کسی را که شرکی و خدا آورده باشد. برادران
خیلی قهر، خیلی بعیده، خیلی جبره که خداوند از شرک بنده، از مبتلا شدن شرک بسیار ناراحت می شود، غضبناک می شود تا جایی که من شرک را ببخشم و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. خدا بجد میبخشم گناه دیگر شرک را از برای کدام شخصی خاطر باشم. غیر شرک گناهی که از من تعالی زند الله بجد میبخشم ولی شرک را میبخشم. سوره لقمان بیان ان الشرک لظلم عظیم. خدا میگه شرک چی گناهی بزرگه، چی ظلمه در حق جان بنده. و من یشرک انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه و مأواه النار. هر کسی که اگر شرک می‌ورزد مبتلای شرک می‌شود ما برای او جنت را حرام گردانیدیم و باشیش‌های او را در آتش دوزخ آماده کردیم. برای مشرک، برای کسانی که مبتلای شرک می‌شوند یا دوستدار شرک می‌شوند یا در شرک بی‌پروانه قدم می‌زنند خدا میگه در اینها ما جنت را حرام گردانیدیم و برای اینها باشیش‌های در آتش دوزخ آماده کردیم. شرک چیست؟ دوستان گرامی میگن شرک بطوقی و تقدیم می‌شود، شرک اکبر و شرک اصغر. وقتی انسان اگر خودنمایی کند دارد است، حتی در عبادتش وقتی ریاکاری می‌کند خود شرک اکبر است. خداوند در سوره کهف برای ما اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. خدا می‌فرماید اگر خواهی شد تمنا و آرزوی دیدار ما داشته باشد پایان عملی صالح باشد. ولی وقتی شما عبادت خصوص را ببینید در عبادت مختلف یا شریک نگردانید. مثلا من خیلی میدونم به خاطر که گویم بسیار دسترخوان آدیدنها داشت، خیلی میدونم به خاطر که دیگرها دسترخوان من فعال کنند، به خاطر خیلی میدونم که همگان من صحیح گویم. اینا چه هستن؟ اینا شرکی اصغر هستن. باید این رسامه محمد قرآن سرکابه رحمت الله علیه حکایت میکنند که وقتی القابان گذاشتن داره هستید سر توجه باشد بسیار موضوع نازکه که روزا بسیار این شیرها را اونجا میدون در حد میآید. زیرا که شیر آنچنان ملایمانه در بین ما و شما عمل می‌آورد مثل موچه سیاه در بالای گوهر خالی نگوهر یا نمد گوهر یا گیره سیاه وقتی قدم می‌زند که ما را دست نمی‌سازیم، ما را بزنیم چقدر ملایم، چقدر آهسته، چقدر نانمایان ولی چی گناهی بزرگی باید این رسالی وقتی نگه در خواب یکی از شاگردهای خود در آمد شاگردها خود این نباید خدا با تو چی معامله کرد؟ نگه بایدی گفت از من خودان شد که بایدی باشی طاقت عرض پروردگار خواهدی بایدی بوده باشد که خداوند را و طاقتش شانسته نامدم ولی الحمدلله که شیر نمدن بودن. لیکن نگاه آمد آیا تو عبادتی آن شب که شیر
خوردی و گفتی شکم رو از تو بودیدم خبری درد شکری دارد چی بود؟ گفتی شیر خوردم و شکم رو آیا اون شیر نبود؟ یعنی تو وقتی این درد رو که در روی بود احساس کردی نگفتی که حدیث ها مشکلی بود چرا نگفتی که الله تعالی من این درد دارد الله درد دارد الله شکار کنم آیا تو از شیر درد تو ندیدی؟ آیا این شیر نیست؟ آیا این روزان ها شما همین ادام ندیدی؟ آیا کبه تحقیل درد ها شما را کرد؟ آیا باید از همون چیز ندیدی؟ حضرت عبدالله ابن مسعود وقتی که بیمار شدن گفتن حضرت گفتن حبیب یاده گفتن چی میگه؟ گفتن حبیب یاده گفتن همون حبیب من را بیمار کرد اونها حبیب الله را نیستن وقتی ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیمار شدن حضرت عایشه مادرمان چقدر از این سوزه میکرده که حبیب بابا سر ابوبکر بیارد ملازمت من یک طبیق آوردن نیست بلکه ما یک از طبقات دانیم از ابوبکر کلی از حبیب بسون چی گفت حبیب آن گفت تعالی مجالی هرچی دیگه که آرون در حضرت میدونم این سخن برای اون قابل است بنابراین قسم بنده خدا خوردن شرک است ادامه قسم والله الهی اللهی است قسم‌هایی ما جور نشده شیر بزنن نام سوری کنن خب مدارها حضرت امیرجان حضرت سلطان حضرت امام حسنیان و دیگر اینا شرکی با خداست در قسمها حتی که ما باید قسم با خدا کنیم وقتی انسان قسم بشیر میخورد یا مقام میخورد یا با کلام میخورد بزرگی خدا را از پیش رو دور میکند اینها را از بزرگی خدا بالاتر میداند اینا را بشیدن حتی در بیمار نایتی شخص دولتی سحر میکردن از خواب یک چند مور بیرون در خواهن نیست اصلا روبای شخص آمد و مرغا بود اگر گوید که من سر میداشتم یا اگر سر من این شب همینجا میبود روباها مرغهای من میبود شرکی به خداست شرکی به خداست وما تسقط من ورقة إلا يعلمها حرات في عذرات من الله إنهما بالتراث والتراث ضمن حتى بعض الله بحق النبي وحق الرسول يتشابهون إلى الشرك بالتراث خیلی وقتی باقیتا باشید خداوند در سوره مبارکه حج برای ما می‌فرماید و من یشرک بالله فکأنما خر من السماء حضرت اگر شرکی به خدا بیارد همچنان که از آسمان در زمین زده است
که باید کنسیان فقط ما کوشش کنیم که از شرک دور باشیم و از ریزان بدیم سوره در سوره فتح که خدا دیگران خبر میدهد که بیعت ریزان که دوی مبارک اصحاب پیامبر وقتی که با پیامبر بیعت کردند که از جانب حضرت عثمان هم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که عثمان گویم تا اون زمان در دست مشرکا بود آمدنش نامعلوم بود که حبیب خدا از جانب عثمان هم بیعت کردند زیر درخت بود تحت شجره جنت القرآن زیر درخت بیعت کردند که تا پیامبر خدا کاری قریش میگه خیبر آمدن ما بازتر کاسوی مدینه نمیدونیم ببینید وقتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دنیا گذشتن همون درختی که در دل پیامبر خدا ایستاده بود صحابه ها با اون بیعت میکردن مردم زیر همون درخت برای اون درخت مبارک شماردن و در دل اون راه میخوردن برگه‌های رو در کتاب میگن استفاده میبردن از نظرها میگرفتن حضرت عمر رضی الله عنه خدا گوری ایشان خورنون درمانند آمد درخت ارزش شوید دوی ارزش بود فردا که مردم زیر این درخت برای اون جای نماز کردند نوارهای این درخت برای خود محترم شماریدند چگونه که امروز ما و شما هم این عادت کنیم در جای از درختها معندرها ببندیم بسیاری از نوارها از این دنیاهای و خانه ها کنیم دادر عزیز اینا جایی نیستن من اطراف این سنگه ها و اطراف این دوسته ها و اطراف این کباب ها و اطراف این مطلب کردن و اطراف نرهای که نزد دروازه ها بزنده شد اطراف کارهایی که در ماشین ها بود در خانه ها آمیدان بود صحبت های عقلی داشتن و باز بدهد در اینا دور باشید که شرکی با خداست بعد برادران ما برادر عزیز اکن جای بیان است وقتی که قانون تنظیم برآمد قانون تنظیم وقتی برآمد که مطلب چه از سرتختگی ها و چه از تهیگری ها و چه از حق و چه از چیل و چه از جمعه و دیگر وقتی که شرابی این موافق قانون قرآن و حدیثان رسول اکرم برده شد بسیاری از مردم ما گفتن اینها که ازن برده شد ماشینه خورده باشه این شرکی و خداست خداوند در قرآن سوره زاریات بیان می‌کند که ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین الوالدات من رزاق من هستم رزقدان شما من هستم برادر عزیز زنی روزی نبود مزن نوراق دفتر را که توش ارتیکل ایدی کرد در کیستان مادر را آرسیکل آمده و دنیا خداوند الله کرد کیستان را را کن از شیر میکنم منتظر آن عذاب هرچی به دنیا دارد خداوند خود از رزاق اعلام کرده نخواست که شما عقیدتان حتی وزن عقیده رابعه نداشته باشد تا که شما تو مرده و شما تو خدا رسول و دید به قوت داره عقلهای شما از عقلهای این زنها رو بیشتر از قابلتر از قرآن ناقص و عقل بودن و رابعه رو وقتی که بود رابعه در عقیده شو بیان کرده بود که از آسمان از باریدن باز نیستد زمین همین زمین آسوده دیگه هست همش آهن کردد و تمام مردمی که در اون دنیا هستن اگر من فرزند من باشن من در دریافت کردن نام آبیشان پروانه دارم زمانی که از آتش رزاق بوده است برادر عزیز وقتی خداوند رو که رزاق گفته است آسمان همه اگر از باریدن باز نیستد زمین آهن شود همه مردم حیات من باشد پروانه دارم ناخرده بوده برای عقیده سالم داشتم برادر عزیز عقیده تغییر داشتم
yang jadi pertama orang itu pada saat ketika guru itu kino mau asal orang mengulang nama satu di orang tidak sampai dosen dalam pengusaha ada dengan kita mulai proses itu lima kali antara Karena dulu kantong terbatas. Terutama di kantong ada opsi di mobil itu. Kasih kantong terbatas. Kantong dan terbatas dan terbatas dan terbatas dan terbatas seorang kami suci. Asal di kalau non berdua mana nasi non berdua kalau sudah kami pada orang-orang kopi dari ada apa tersebut. Mana sudah dari pokok-pokok ini masalah tak konsen itu akhirnya ini lagi itu dosa dan rakyat itu orang gue saya nomor gue ini saja bahkan kita ada sudah di dalam sekolah Juru ini Tuhan itu ini adalah cuma Tuhan itu. Ada yang saya kenal dengan untuk kita itu tak cuma kantong orang imam beliau. Ada yang kita baru jiwa. Maka kalau ini orang dia, maka itu ini orang ini Allah itu Allah sudah tiba seperti syaitan ini. Maka awal syaitan kita dia حرام الله بحق انفسهم بها ومن اذا قام ولا تخرج نصا منها وكل ما هو كان الله يطيب فربنا انت في يومي قد الخطير الجديد الى وقتنا لذلك شؤون الغرام بجوز رزقي مقدر ليس ممكن حاصل كوما بجوز رزقي مقدر ليس ممكن حاصل كوما أردت أن تقولون أردت أن تقولون رسالة أقوم لا في شيء أردت أن تقول أقوم لا بانتي شيء رسالة قليل om sudah kita habis itu kalau mau kata aku bisa dosa minum. Waktu Allah kalau tusyriku bihi syai'an wa bil walidayni ihsana. Maksud mulia itu ikhlas an syahada wa ismatun dengan jum'awai wa yatilun tenang Al-Rahman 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 murah asyik dosen sangat paham murah asyik nombor dosen kehamuan mo ikhlas dosen ini saya sudah tahu kalau ini nalar asyik semua kata tadi kalau Rasulullah ini kalau dia musuh juga ada semua orang ada yang ada sesuatu yang kalau kita asal dimaklum sifat atau semua dunia asal dimaklum apa kalau orang itu ada sesuatu jadi kalau itu ambil saya itu tidak ada lagi jadi saya mau semua dan orang hati ada di dalam Mana yang bertanya asal dari diri, awal Allah dalam takkan diri, kalau imam Osman ihtiram berseterusnya, yakun diri, qabil walidayni ihsana, Surah Al-Mulk, kepada mengatakan ihsan dunia, kepada mengatakan khidmat Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan walidayni syukur lahu, wa barakallahu fi qawlihi. Habis itu saya mengatakan Pak
کنند که کسی که در قدر و مادر دیماندار است خوش بهادر که خدا عمر از زاید می‌رهاند عمر از زیاد می‌رهاند. حتی دوستان خدا می‌گویند که کسی که اگر یک نظر رحمت در چهره قدر و مادر کند خداوند برای او ثواب یک حج مقبول مبرور در نامه اعمال رسول می‌شود. وقتی شما یک نظر رحمت یک نظر خوبه در چهره قدر و مادر رو می‌بینید برای عزیزان هر کسی که همین ساعت از خواب بیست زمانی که قدر و مادر از او راضی بود حبیب خدا گفتند که هر در این جنت است دو در این جنت حبیب شده است و اگر کسی که تاهر قدر و مادر وارد قدر دارد یا مدار است شما همچنان تصور کنید که دوزخ وارد شما شده است. قدر و مادر را احترام کنید و قدر و مادر ها مدرسه ایمان قبلا این صحبت های خیلی جاری و خیلی زاید در این اطراف این داشتم و باز و خاطر شما باید از آن دیگر در دردید خوب از جنت و قبرها رو پیامبر خدا قبرهای ها جنت و دوزخ شما هستند بسیار احترام کنید قدردانی کنید دوستشان دارید تا وقتی که در خیر حیات هستند یعنی تمام باید خداوند گفت حدیث القرآن یکون احترام این پروردگار در زمینات فرض و واجب فرمانید احترام قدر و مادر بود دوم احترام این ما باید انجام بدهیم نسبت کش و تبار است کش و تبارهای ما و شما داریم با اونها هم خدمت کردن با اونها هم رفت آمد کردن یکی از واجباتی هست که خدا در دنیای همدلان ما و شما او را فهم کردانی است ولی اگر چند امروز در بسیاری از ما و شما حق سینه رحم است کش و تباری در یاد فراموشی رفته است بسیاری ما و شما از کشهامون فراموش کردیم کش و تبارها را کم خبرگیری بکنیم اگر در اصرف باشیم کش و تبارها را کم کمک بسازیم و هم دیگر دارید یکی فراموش نداریم که کش و تبار هم احترام کردن و زمین هم پیام ما و شما هم یکی از واجبات ایمانمان هست در تمام خداوند والیتما و المساکین دیگر احترام ما و باید ما همراه شما بنده‌های خود را انجام دهیم این احترام کردن یتیم است یتیم در آیات قرآن که بالا یتیم‌ها خم نکنید یتیم‌ها را شما مورد سرزنش قرار ندهید خداوند در قرآن بیان می‌سازد و همچنان حدیثات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم انا وقافل الیتیم هکذا و اشار بالصلاه والوسطى و مرد بینهما در حدیثها آمده پیامبر خدا گفتند هر کسی که اگر سرپرستی یتیم را وظیفه میگیرد کسی که اگر یتیم را شاد میگرداند خرسند میگرداند همچنان با انگشت خود اشاره کردم که همچنان اشاره‌کار همراه من وارد جنت میشود کسی که یتیم را سرپرستی میکند و یتیم را دوستداری میکند در تمام آیات خداوند و المساکین رو بیچاره‌ها را ناتوان‌ها را آدمانی که گویم شرایط ندارند مسکین هستند اونها هم احترام کردن احترام اونها چیست؟ احترام اونها کمک‌های مالی در حق ایشان کردن و ذمه شخصانی که شرایط دارند قوت دارند قدرت دارند خداوند هم درمانه حتی الشاعر على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله خمسة مجرى هر کسی که بیوطن را یا مسکین را با کمک‌های مادی خود نمادی خود وقتی اشراف می‌گرداند حبیب خدا و همچنان
من دخل المساطيل وفي غنى ذلك المدى تشري معراج قائمة أحسن أهل جنة والذي وارد جنة الشرق إمام المسكين هو زنبابير وحضرات دور وإن حب درويش وجون أخر ذلك درويش راميش حضرات دم حليشة ورجل الله حليشة ودور مدار مسكين هو دور مدار وإن حضرنا تلوات تشري جنة تلوات لها احترام المسكين هو لكن الموضوع موضوعات خداوند ما شما را سفارش می‌دهد و بالجهل بالقربى و باحترام همسایه وجود دارد. من برای شما البته بیان می‌کنم درآمد هم خیلی بسیار احترام همسایه برای ما شما خیلی مهم است. چه حق‌هایی برای ما دارد اگر اجرا نکنیم برای ما و شما چه عذاب است و چه وعید از جانب خدا و رسول است. این قدر می‌گویم که اگر تا هفته‌های دیگر خدا برای ما مهلت نداد و اگر ما مبادایی اگر بین شما باشه شما فراموش نکنید که برادر عزیز که احترام همسایه فرض و واجب است. در آغاز گفتم حتی اذا رمیت کلب جاری فقط ارضیته این حتی سگ همسایه آزار دادن آزار همسایه بود است. یک سگی او دارد وقتی اون موضوع آزار قرار داده که آزار همسایه باشد خدا قرار این موضوع خیلی موضوع جالبی بود است. این سگ او مورد احترام قرار گیرد خود اونا چه مرتبه‌ای دارد چه فضلی داشته باشد. خداوند همه شما را در حفظ و امانش نگه دارد. وقتی که البته برای ما معین بود انجام یا این قدم می‌دادم که همسایه ها را گفت حبیب خدا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. تا زمانی که اگر برای همسایه برادر عزیز آن چیزی را که برای نفس خود دوست نداری برای نفس خود دوست نداری برای ایمان کامل نیست. ولی هر یک مشکلات همسایه باید ترکم انتخامدار بکنم. هر یک مشکلات همسایه باید بکنم ناراحت بسازد. هیچ وقت خانه همسایه اگر مشکلات آمد مصیبت آمد تو در داخل خانه با اهل عیال خود سردی نکنی. نگو که در خانه همسایه ما انا خدا نشان داد، انا خدا زده شد، انا ببین، انا فلان گفته دیگر دلیل ها و حجت ها نیار که این نشانه ضعف ایمانی تو افاده میکنه. و این خاطر به همسایه هاتان برادر عزیز دوست باشین، همسایه هاتان در مهر داشته باشین، همسایه هاتان را باید که شما دارید احترام کنید. به خاطر زنهایی که اکثرا زنها را دیدن چقدر بی عقلن، چقدر بی عقلی میکنن، برای اندک مال دنیا زن با زنهای همسایه جنجال میکنن. بعد بعضی مردان پیشگیر ما حیره همون زنهایی گویم که ناقص العقل شده و با مردها و با گویم اولاد اجداد همسایه ها دست بزدن و دست به کشماکش و دیگر میبرین که عینی برادر عزیز گناهکار شدن شما هست. خوب نشون اگر مردها شما غیرت داشته باشین زنهاتون را تحقیق کنین که اگر تو از من امید دعا داری و اگر تو از من خیر میخوایی و اگر تو همچون زن برای من زنی کردنی باشی من اصلا نمیدونم که با همسایه نابسته چی مشکلاتی باشد نباشد تا آمدن من با همسایه گپی بلند نزن. من که آمدم من که سردار خانه من که خدا الرجال قوامون علی النساء خوانده است، من رهبر خانه خوانده است، من خودم حل میکنم. هر چیزی که باشد انشاءالله با نصیحت من شود گفتن شما پیشگیری کنید زیرا اکثر مکتوب‌هایی که نزد من دارد از حساب زنها جنگ‌های بین همسایه‌ها بسیار رواج دارد. پیشوی زنها نگیرید، پیشوی کلینات نگیرید، پیش راه دخترات نگیرید تا شما مبتلای گناه در پیش خدا و رسول نشوید. خب اینجا چند نفر برادر عزیز نامشون رو میخوانیم. برادر عبدالکریم از دهنه دیروز مهمانداری رو به عهده داشت. اینجا هر روز پنجشنبه خدا خیر شما هر برادر عزیز
نوبت و نوبت مهمان‌هایی که از راه‌های دور می‌آیند برای اونا خوراک تأمین می‌کنند، برای اونا جای خواب آماده شدگی هست. خداوند خدمات مهمان‌ها و حسنات هر یک برادر آماده دارد و برای اونا آب و نان چه از کیس می‌برد چه از کیس سحر آماده می‌کنند. خدا خیر احساناتون قبول گرداند و شما را خداوند همیشه مهمان نواز و مهمان دوستانتون کند. خب یک برادر دیگر 5 سال باز بیمار از بودن دعا کنید خدا شفای کامل نصیب کند. برادر از محبس احمد خان از محبس شما التماس دعا کردند. تمام برادرانی که از محبس خانه زنگ می‌زنند خصوصا برادر احمد خان هم خداوند کار این زندانی‌ها را هم خدای آسان بگرداند. خدایا این زندانی‌ها را هم صحت و سلامت و نزد پدر و مادر و نزد زن و فرزندهاشون خداوند برسان. آمین یا رب العالمین. از جنازه دختر یکه محمد حکیم و مادر رستم از محله اینجا مطلب دوام کردن برای بودی مسجد. از محله کردامن یک گروه مادرات در مسجد محله خدمت کرده شما دعا خواستند. در کردامن برادر ما حاجی عبیدالله با همراه برادرش که یک مسجد ساز کردن، مسجد تعمیر کردن، زنهای هم محله رفته حاضر همون مسجد پاکیزه و تازه دارند. خداوند همه برادرهایی که این آماده مسجد و تیار کردن این مسجد مالی و معنوی آدم کرده است و خدا همه باشد همین صحت و دولت و دیگران خداوند بگرداند. خب یک برادر از اولاد مرزا قیمت بودگی از دنیا گذشتن در حقشتن را آمدیم. در حق کسانی که فرزندها و حسنجه دادرهای مافتن ما و فرزندها خدا شما و فرزندهای صالح و صالح کسی رو بگیرد کنند. در حق کسانی که در صندوق خیر کردند برادران از روسیه دعا خواستند خداوند صحت و سلامت و خاندان شاد کنند. مادر زبردست بیمار است. خداوند این مادر زبردست شفای کامل و شفای عاجل و برادر ما وکیل همراه فرزند زبردست خدا از کل آفرمان نکنند. زنها از کجا آمدن و دعا خواستند خدا مادران هم سفرهاشان را خیر بگرداند و مادرهای سالم و صالح و خیزبرداری شوهر بگرداند. آمین یا رب العالمین. اینجا در برادر ما حاجی عبدالغفار هم قبلا در حد ایشان ما باید دعا می‌کردیم از چیز دخترکان به خدمت مهمان‌ها هستند که یادم ایشان هم در این مسجد ما زیاد رسیدگی هست. برادر ما عبدالغفار هم حاجی عبدالغفار همراه برادرها عمر دراز و تن صحت و خدا پاینده‌هاشون هم نیک گرداند و پدرشان هم که برای ما خیلی محترم بود خطاگاه بود. ما در ایشان هم خدمت هم نکردیم. همین شاید دست ایشان هم گرفته باشیم. در حال زیر خاک هم خدا رحمت و مغفرتشان بگرداند. مادرشان همچنان و تمام مهمان‌هایی که در این مسجد ما حضور دارند خداوند خدماتشان و حسنات و گناهاشان خداوند مغفرت بگرداند و دعاگوی همه ما خداوند این برادر عزیز بگردانی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمین یا رب العالمین. هرگاه در جمهوری روز وحدت اصلا کردیم جشن وحدت می‌رود. البته همگان ما دارای پشتیبانی از وحدت داریم و خواهان وحدت هستیم و همیشه دعا می‌کنیم که خداوند در این جمهوری ما وحدت را در فهمی را احترام نظیر را همیشه خداوند مستحکم نگه دارد و خدای بزرگ پناه قرار بدهیم از پراکندگی و از تفریقه شدن و از عداوت از فرد ما و فرد ما. خداوند این وحدت برای همه ما و شما مبارک بگرداند و همیشه وحدت خدا در تاجیکستان ما پاینده